سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای شرح و تحلیل غزل 37 از دیوان حافظ. خب همونطور که عرض کردم رسیدیم به غزل 37 از دیوان حافظ. بنابراین اگر 36 غزل ابتدایی از دیوان و شرح و تحلیلش رو از دست دادید، لینک پلیلیستش رو این بالا تقدیم حضورتون میکنم. حتما تماشا بفرمایید، خالی از لطف نیست، به شما کمک میکنه بهتر با جهان بینی حافظ آشنا بشید، بهتر با مکتب رندی آشنا بشید و درک دقیقی به شما میده که چرا این لباس رندی فقط بر قواره حافظ جذاب بود و مکتب او جدا از دیگر مکاتب بود. غزل 37 که امشب قرار بهش بپردازیم اتفاقا یکی از مشهورترین غزلیات دیوان حافظ هست که او به استقبال غزلی از خواجو کرمانی رفته. اگر خاطرتون باشه در اپیزودهای ابتدایی، اپیزود اول یا دوم بود، غزل اول، دوم، سوم، خاطرم نیست اون ابتدا که شروع کردم دیوان حافظ را عرض کردم خدمتون که حافظ بسیار تحت تأثیر خواجو کرمانی شعر می‌سرود. البته از منظرگاه سبک سرایش درون مایه‌شون تقریبا میشه گفت متفاوت هست و خب به استقبال یکی از غزل‌های جذاب خواجو کرمانی رفته و این به استقبال غزل رفتن‌ها هم یک قاعده مرسومی بود در گذشته بین شاعرها، از این جهت که وقتی یک شاعری می‌خواست طبعش رو به رخ بکشه، توانش رو به رخ بکشه، غزل شایسته‌ای از یک شاعر رو انتخاب می‌کرد، به استقبال او می‌رفت، یعنی دقیقاً با همون وزن و با همون قوافی، با همون قافیه‌ها یک غزل دیگر می‌سرود. و قبلا هم عرض کردم خدمتون که معمولاً نتیجه خیلی جذابی نمیداد، از این جهت که وقتی با یک قوافی خاصی، با یک وزن خاصی، خب شعری به نظر یک شاعری میرسه خیلی یونیک و بکر و دست نخورده است و تکرار این غزل با همون وزن و همون قوافی واقعاً تبحر میخواد که یک غزل شایسته ای از توش در بیاد، یک چیز درخوری باشه و خب بسیاری موفق نمی شدن. اما اگر قرار باشه حافظ به استقبال غزلی بره، مسلماً درجه او رو اطلاع خواهد بخشید. چند بیت از غزل خواجو کرمانی رو هم براتون میخونم که وارد به بحث بشیم و غزل میگه: پیش صاحب نظران ملک سلیمان باد است، بلکه آن است سلیمان که ز ملک آزاد است. آن که گویند که بر آب نهاده است جهان، مشنو ای خواجه که چون در نگری بر باد است. دل در این پیرزن عشوه‌گر دهر مبند، کین عروسی است که در عقد بسی داماد است. یاد دار این سخن از من که پس از من گویی، یاد بادان که مرا این سخن از وی یاد است. آن که شداد در ایوان ز زر افکندی خشت، خشت ایوان شه اکنون ز سر شداد است. خاک بغداد به مرگ خلفا می گرید، ورنه این شط روان چیست که در بغداد است. خیمه انس مزن بر در این کهنه رباط، که اساسش همه بی موقع و بی بنیاد است. به ناپایداری جهان داره اشاره میکنه و خب حافظ همین مفاهیم رو با مفاهیم عرفانی در هم آمیخته و در قالبی رندانه و عارفانه پند و اندرز داده و غزل بسیار جذابی سروده. حافظ در غزل 37 میگه: بیا که قصر عمل سخت سست بنیاد است. بیا که قصر عمل سخت سست بنیاد است، بیار باده که بنیاد عمر برباد است. غلام همت آنم که زیر چرخ کبود، ز هر چه رنگ تعلق پذیرد آزاد است. چه گویمت که به میخانه دوش مست و خراب، سروش عالم غیبم چه مژده ها داده است. که ای بلند نظر شاه باز سدره نشین، نشیمن تو نه این کنج محنت آباد است. تو راز کنگره عرش میزنند صفیر، ندانمت که در این دامگه چه افتاده است. نصیحتی کنمت یادگیر و در عمل آر، که این حدیث ز پیر طریقتم یاد است. غم جهان مخور و پند من مبر از یاد، که این لطیفه عشقم ز رهروی یاد است.
رضا به داده بده و از جبین گره بگشای، که بر من و تو در اختیار نگشاده است. مجو درستی عهد از جهان سست نهاد، که این عجوز عروس هزار داماد است. نشان عهد و وفا نیست در تبسم گل، بنال بلبل بیدل که جای فریاد است. حسد چه میبری ای سست نظم بر حافظ، قبول خاطر و لطف سخن خداداد است. بریم برگردیم به شرح و تحلیلش میپردازیم. اسپانسر این پست شرکت فیوتکه. این شرکت در سال 1988 توسط آقای جواد مخبری در کالیفرنیای جنوبی تأسیس شد که عرصه فعالیت گسترده‌ای داره. از تولید سنسور، لود سل، ابزارهای اندازه‌گیری دقیق، مکانیزم‌های رباتیک گرفته تا مشارکت در پروژه‌های پرپیچ و خم مهندسی پزشکی. از مهمترین پروژه‌های ناسا که فیوتک در اون نقش تعیین کننده‌ای داشته، میتونم مریخ نورد کیوریوسیتی و یا حتی شاتل فضایی دیسکاوری رو بهتون معرفی کنم که این فعالیت‌ها به ما نوید درک بهتر از جهان هستی رو میده. برای آشنایی بیشتر با فیوتک میتونید به وبسایت یا لینکدین فیوتک که لینکش رو در دسکریپشن گذاشتم مراجعه کنید. خب بریم بپردازیم به تحلیل و تفسیر این ابیات که حافظ قدرتمندانه و هنرمندانه بیت اول رو شروع کرده. انواع و اقسام آرایه‌های ادبی در این بیت خودنمایی میکنند. میگه بیا که قصر عمل سخت سست بنیاد است، بیار باده که بنیاد عمر برباد است. بیا و بیار جناس افزایشی هست، باد و باده جناس افزایشی هست. سخت و سست تضاد دارن. شما در کلمه باد ایهام میبینید، واجارایی میبینید در سین در مصرع اول. بیا که قصر عمل سخت سست بنیاد است. در ب در مصرع دوم میبینید بیار باده که بنیاد عمر برباد است. خیلی هنرمندانه است حقیقتا. عمل به معنی آرزو هست، همونطور که میبینید با الف نوشته شده. قصر عمل بنابراین میشه قصر آمال و آرزوهای انسان. همون کاخیه که همه ما برای خودمون میسازیمش دیگه. بالاخره آرزوها و هدفهایی است که برای خودمون رقم میزنیم، دنبالشون میکنیم. تا اینجای کار نه تنها بد که نیستن، هیچ خوبم هست دیگه. بالاخره در حقیقت پیریزی و برنامه‌ریزی برای بهتر ساختن آینده است. اما کار اونجایی خراب میشه که ما برای دستیابی به همین آرزوها و آمالمون اونقدر بیتابی میکنیم که زمان حال رو که مهمترین بخش عمرمون هست رو هم قربانی میکنیم و نادیده میگیریم و حتی حاضریم به هر قیمتی به این آمال و آرزوهامون برسیم. این قصر بلند بالایی که برای آرزوهامون ترتیب دادیم و براش رویا پردازی میکنیم رو به هر وجه من الوجوهی میخوایم بسازیم، حتی اگر نیاز باشه حقوق دیگران رو پامال بکنیم، بقیه رو به زمین بزنیم، دل بقیه رو بشکنیم. به هر طریقی که ممکنه دلمون میخواد به این قصر عمل، این کاخ آرزوهامون برسیم. و خب آرزوهایی هم هستن که تحققشون خیلی هم حتمی نیستن، 1001 پیش شرط دارن، خیلی اگر هم ما دارن تا از رویا بتونیم به واقعیت تبدیلشون بکنیم. و مهمترین این اما و اگرها اطمینان داشتن از بقا و ادامه زندگی و دوام عمره که متاسفانه برای اون هم فقط به نفس کشیدن نیاز داریم و ممکنه این دمی که فرو میبریم دیگه بر نیاد. حافظ ذهن مخاطب خودش رو به همین موضوع متمرکز میکنه که اتفاقا موضوع با ارزشی هم هست. داره به اونهایی که خیلی با شتاب گام بر میدارن برای ساختن این کاخ آرزوهاشون و خون دل میخورن و احیانا بقیه رو هم زیر پا له میکنن، پا رو سر کله بقیه میذارن برن بالا، بهشون هشدار میده که از خواب غفلت بیدارشون بکنه. میگه به جای غرق شدن در این رویا پردازی برای ساختن قصر آرزوهاتون، دم رو هم میتونید غنیمت بشمارید، از همین دم میتونید لذت ببرید. چرا؟ چون در ادامه اشاره میکنه به این موضوع. این سخت سست بنیاد بودن کنایه از لرزان بودن پایه موضوعی هست. سست پایه بودن برباد است که عرض کردم ایهام داره و 2 معنی میتونید ازش برداشت بکنید. هم معنای اول از باد میتونه کنایه از هیچ و پوچ بودن باشه، یعنی همه چیز ناپایدار و در حال گذاره، بنابراین بنیاد و تکیهگاه عمر هیچ ضمانتی نداره. معنی دومی که میتونید برداشت بکنید اینه که بنای زندگی و ادامه بقا بر نفس کشیدن استواره. نفس کشیدن هم با باده، بنابراین میگه به هوا بنده بازم. معلوم نیست این نفسی که شما فرو میبرید برمیاد مجددا یا نه.
و ایهام برباد بودن هم از همین جهته. بنابراین معنی بیت رو کلی بخواید نگاه بکنید داره اشاره میکنه که دم رو غنیمت بشمارید، یک جام باده‌ای بریزید و حال رو در بیابید که کاخ آرزوهایی که در ذهنمون متصور هستیم چنان معتبر هم نیست. اونقدری که ما فکر میکنیم اعتبار نداره. برای این ساختن کاخی که در ذهن ماست امروز رویاست، فعلا پوشالی هست، حقوق بقیه رو زیر پا نذاریم، دل همه رو نشکنیم یا همه انرژیمون رو صرف ساختن این قصر عمل و کاخ آرزوهامون نکنیم، چون جهان ناپایدار، همه چیز بی پایه و بی اساسه. بهتره که در هر فرصتی که دست میده حداقل خوش و خرم باشیم تا شاید تبعات خوشی ما به دیگران هم سرایت بکنه. میگن خنده خنده میاره، شاید مصری بود بقیه هم حداقل خوش زیستن رو بتونن با هم دیگه تمرین بکنن، شادمان باشن. با در بیار به عشق و عشرت بپردازیم که برای تداوم زندگی هیچ تضمینی وجود نداره و ممکنه واقعا فردایی نداشته باشیم. جای دیگری هم با این مضمون غزل دیگری سروده: ای صبا نکهتی از کوی فلانی به منار، زار و بیمار غمم راحت جانی به منار. قلب بی حاصل ما را بزن اکسیر مراد، یعنی از خاک در دوست نشانی به منار. ساقیا عشرت امروز به فردا مفکن. اصل مطلب همینجاست. ساقیا عشرت امروز به فردا مفکن، یا ز دیوان قضا خط امانی به منار. معلوم نیست که فردا زنده باشیم یا نه. میرسیم به بیت دوم که اغراق نیست اگر بگم یکی از 5 بیت مشهور کل دیوان حافظه. میگه غلام همت آنم که زیر چرخ کبود، ز هر چه رنگ تعلق پذیرد آزاد است. شاید اگر بخواید جهانبینی حافظ و مکتب حافظانه، یعنی این مکتب رندی رو در یک جمله، در یک بیت خلاصه بکنید، بی هیچ شک و تردیدی همین بیت میتونه نمایانگر مکتب فکری حافظ باشه. همت به معنای اراده و عزم استفاده شده. چرخ کبود هم آسمان کبود هست. تعلق هم به معنای دلبستگی، علاقه، علق، وابستگی و آویختن به هر چیزی بیان شده. معنی بیت اینه که من غلام و بنده کسی هستم که به نقطه ای رسیده که با یک همت قابل احترام و اراده ستودنی، چون واقعا سخته، خودش رو از هر چیزی که باعث وابستگی، علقه، دلبستگی و قید و بند میشه آزاد کرده. و به این جهت میگه غلام همت آنم، خودش رو غلام این آدم میدونه که واقعا همت عجیب و غریبی میخواد. یعنی اینکه شما از بند همه تعلقات آزاد باشید حقیقتا وارستگی نیاز داره، آزاداندیشی نیاز داره که کار هر کسی نیست. حالا این سوال اینجا پیش میاد که دامنه این آزادگی و وارستگی تا کجا میتونه توسعه پیدا بکنه؟ منظور حافظ دقیقاً از این آزادگی و تعلقات چی هست؟ یعنی رهایی از وطن دوستی، دین، مذهب و در حقیقت فرهنگ، نژاد، قبیله و قس الهازا، اینها رو هم شامل میشه یا فقط آزاد شدن از بند تعلقات مادی کافیه برای اینکه انسان به رهایی برسه؟ برای پیدا کردن پاسخ این سوال هم هیچ مرجع خاصی نیاز نیست، هیچ منبع بیرونی غیر از همین بیت نیاز نیست. چون اگر شما دامنه تک به تک واژگانی که در این بیت حافظ به کار برده رو درست بررسی بکنید، به یک پاسخ روشن و قانع کننده میرسید. مثل اینکه حافظ پیش بینی کرده بوده، میدونسته جویندگان مسیر عشق طلبی و مکتب رندی او یه روزی دلشون میخواد حد و مرز این وارستگی و آزادگی رو پیدا بکنند و برای اینکه از ایهام اونها رو خلاص بکنه، حافظی که همیشه با ایهام و ابهام سخن میگه، اینجا قائله رو خاتمه میده، بدون ابهام صحبت میکنه و خیلی هوشمندانه از تعبیر زیر چرخ کبود استفاده میکنه برای اینکه تردیدها رو از بین ببره. بنابراین در نگرش حافظ هیچ استثنایی وجود نداره و این آزادگی و رهایی همه اون چیزی که برای بشر تعلق به بار میاره رو شامل میشه. قطعا وقتی میگه زیر چرخ کبود، تنها چیزی که مشمول این ایده نمیشه جای خارج از دایره هستی و بیرون از چرخ کبود هست، یعنی همه چیز رو شامل میشه. البته ناگفته نمونه معنای رهایی از
وابستگی ها و تعلقات اینچنینی مثل وطن دوستی، مذهب، زبان، قبیله و قس الهذا معنیش وطن فروشی و عدم داشتن غیرت نسبت به زبان، فرهنگ و قوم و قبیلتون و پشت کردن به همش نیست، سر تعظیم فرود آوردن به هر کس و ناکسی. منظور این نیست، بلکه دقیقاً برعکس، از بین بردن تعصبات فرقه‌ای، نژادی، مذهبی، مکتبی و فکری است. این به شما یک بینش جهان شمول میده و خاصیتش چیه؟ شما رو در مقابل همه انسان‌ها، نه فقط نسبت به هم زبانانتون، هم وطنانتون، هم کیشانتون، هم فرقه‌ای هاتون و هم مذهبی هاتون، نسبت به تمام انسان‌ها شما رو مسئولیت پذیر میکنه و شما رو وظیفه شناس میکنه. این باعث میشه که شما عشق ورزی بکنید به همه انسان‌ها، به همه حیوانات و عشق ورزی به همه موجودات و تمام طبیعت رو سرلوحه کار خودتون قرار بدید و به جای تعصب نشون دادن به فرقه گرایی، قومیت گرایی، زبان گرایی، وطن ناسیونالیستی و قس الهذا برسید به مفهوم دقیق خود انسانیت که البته امروز تو جوش و خروشی که در مردم میبینید این رو به وضوح مشاهده میکنید. دیگه قومیت کنار رفته، کرد و لور و بلوچ و ترک و عرب کنار رفته، همه دست در دست هم به مقام انسانیت دارن فکر میکنن، درخواست‌های مدنی انسان رو دارن بیان میکنن. بنابراین اگر همین دیدگاه رو شما داشته باشید، چون این بینش و دیدگاه جهانیه و در حقیقت جهان شمول، فراشموله، باعث محبوبیت شما میشه. حافظ هم از همین جنبه محبوب بود. اگر شما این دیدگاه حافظ رو بکنید مکتب اساسی فکری خودتون، دیگه سفید پوست سیاه پوست رو غیر از خود نمیبینه. دیگه مسلمان بقیه مذاهب رو غیر از خودش نمیبینه. اصلا میرسه به نهاد انسانیت و دقیقا همینجاست که ما متوجه میشیم همین تعلقاتی که حافظ داره ازش صحبت میکنه فرق مختلف فکری رو داره به وجود میاره که همه هم مقابل هم میستن. شما اگه از دید کلانتری به ماجرا نگاه بکنید، از بالا به ماجرا نگاه بکنید، همه ما انسان هستیم دیگه. 2 تا پا داریم، 2 تا دست داریم، 2 تا چشم داریم، همه مثل هم زندگی میکنیم، نیازهای مادی همه ما مثل همه. بنابراین بقای ما هم یک بقای اجتماعی است. بنابراین ما باید همزیستی مسالمت آمیز رو یاد بگیریم. باید بفهمیم که بقای ما به همدیگه وابسته است. بنی آدم اعضای یکدیگرن. و این موضوع زمانی ما این رو به خوبی متوجه میشیم که از تعلقات رها شده باشیم. اون سفید پوست سیاه پوسته رو هم از خودش بدونه و بالعکس. اون مذهبیه در فلان مذهب الان مذهب رو هم از خودش بدونه و بالعکس. حتی اون مذهبیه آتئیسته رو از خودش بدونه و آتئیسته هم بپذیره که باید در جامعه زندگی بکنه که یه سری با دیدگاه مذهبی و ایدئولوژیک زندگی میکنن. اونی که در عالم منطق زندگی میکنه، در عالم ماده زندگی میکنه، ماده رو به خوبی درک کرده، ارزش عالم مادی رو هم به خوبی درک میکنه و خب پوزیتیویست، ماتریالیست، اون هم باید بپذیره که بالاخره بعضی‌ها در همین جامعه هستن که درگیر متافیزیکن دیگه، به مسائل دیگری فکر میکنن. باید بپذیره که او هم در این جامعه هست. بالاخره اونی که منطقی فکر میکنه باید بره سعی بکنه قانع بکنه اونی که در عوالم متافیزیکی سیر میکنه که آقا قاعده اینه. او هم بالعکسش همینطور. یعنی همه باید این همزیستی مسالمت آمیز رو یاد بگیرن و بدونن در یک قلعه زندگی نمیکنن که هر کی بیرون دشمنه. بنابراین باید سلاح به روی هم بکشیم. اساساً حافظ هم به برکت همین بینش جهان شمول هست که اینقدر محبوبه. بنابراین مذاهب گوناگونی، زبانهای گوناگونی، شما متفکران گوناگونی رو میبینید از زبانها و مذاهب و در حقیقت شعائر مختلف که دلبسته دیدگاه حافظ هستند و نگاه حافظ پشت هیچ حد و مرزی نمونده، پشت هیچ قومیت و ملیتی نمونده و جهان شمول شده و شهرت و اعتبار و محبوبیت جهانی حافظ هم متأثر صرفاً از این نیست که خیلی شاعرانه سخن میگه، خال و خط معشوق رو خیلی زیبا ترسیم میکنه. شاعران زیادی بودن که این کار رو بسیار نقص هم اتفاقاً انجام میدادن. شهرت همه اونها ممکنه پشت مرزهاشون ثابت مونده باشه، بیرونتر نرفته باشه، اما حافظ رو شما میبینید که جهان شموله، چون یک مکتب فکری داره، یک مکتب رندانه‌ای داره که شما اگر عمیقاً بهش نگاه بکنید احوالات منطقی هم درش میبینید. اینکه همه رو خودی میدونه، غیر خودی نداره حافظ. بنابراین حافظ معتقده تنها کسی میتونه قد علم بکنه و مثل سرو آزاده بایسته
که به انسانیت در معنای اصیلش یعنی انسانیت فکر بکنه، زیر هیچ قید و تعلقی نباشه. در غزل دیگری میگه باده صافی شد و مرغان چمن مست شدند، موسم عاشقی و کار به بنیاد آمد، زیر بارند درختان که تعلق دارند، ای خوشا سرو که از بار غم آزاد آمد. میرسیم به بیت سوم که چند بیت موقوف المعانی پشت سر هم هست، یعنی معناشون در انتها 3-4 بیت با هم کامل میشه که حالا عرض میکنم خدمتتون. میگه چه گویمت که به میخانه دوش مست و خراب، سروش عالم غیبم چه مژده ها داده است. مست و خراب یعنی مست و لایعقل، مست و بیهوش، و سروش هم که فرشته آسمانی هست، عالم غیب هم که عالم ناپیدا و عالم نهانی هست. شاعر اینجا در عالم مستی و از خود بی خودی مکاشفه ای کرده و یک ندایی شنیده و خب جذابم هست که اگر قرار باشه سروش عالم غیب هم وحیی هم به حافظ برسه، حتما باید حافظ مست و خراب و در میخانه باشه. چه گویمت که به میخانه دوش مست و خراب، سروش عالم غیبم چه مژده ها داده است. میگم مثلا چجوری بگم که باور بکنی دیشب مست و خراب از خود بی خود افتاده بودم در میخانه، یک ندایی در گوش جانم رسید و چه بشارت‌های امیدبخشی هم به من داد و من از ارزش واقعی خودم و انسان و انسانیت باخبر کرد. و خب در بیت بعدی ادامه میده به ماجرا. وحی این مطالب رو براش آورده، این سروش که ای بلند نظر شاه باز صدر نشین، نشیمن تو نه این کنج مهنت آباد است. خیلی جذابه. در مصرع اول بزرگداشت داریم، در مصرع دوم سرزنش، یعنی سرزنشی در عین بزرگداشت. شاهباز یا همون شهباز پرنده شکاری هست که پادشاهان باهاش شکار میکردن، اینجا کنایه از آدمی است. صدر هم درخت کنار هست که میگن بالای آسمان هفتم منتهای اعمال مردمه و بهش سدرة المنتهی هم میگن و حد رسیدن جبرئیل همونجاست، یعنی دیگه بالای آسمان هفتم هست. صدر نشین هم پس بنابراین میشه جایگاه ملائک عملا و مقربین. مهنت آباد هم که اشاره به همین دنیاست که پر از رنج و درده. معنی بیت همینه. در مصرع اول داره بزرگداشتی رو برگزار میکنه که ای بلند نظر شاه باز صدر نشین، مژده به من داد وحی که ای انسان تو یک شاهبازی هستی که جایگاه حقیقی تو انتهای آسمان هفتم، درخت صدر در آسمان هاست. و در مصرع دوم سرزنش میکنه نشیمن تو نه این کنج مهنت آباد است، نشیمنگاه تو جایی که تو باید مسکون باشی و ساکن باشی این دنیا نیست. اصلا به اینجا دلبستگی نداشته باش، خودت رو از بند تعلقات این دنیا رها بکن، جای تو اصلا اینجا نیست. جای دیگه هم در غزل دیگری هم به این مضمون اشاره میکنه رهرو منزل عشقی مز سرحد عدم، تا به اقلیم وجودین همه راه آمده ایم. در بیت 5 ادامه میده تو راز کنگره عرش میزنند صفیر، ندانمت که در این دامگه چه افتاده است. کنگره، نمیدونم اگه دقت کرده باشید، قلعه های قدیمی بالاش در تاجش دناله و حصاره‌ای داشت و عرش هم که بارگاهی در آسمان هفتم هست. صفیر هم که اینجا کنایه از صدای ملکوتی فرشته ها و ملائک آسمان هست. در معنای لغوی به معنای صدا کردن و بانگ برداشتن هست. دامگه هم جایی هست که یک دامی درش گسترده باشن که کنایه از دنیاست. من رو شدیداً یاد غزلی از مولانا میندازه این بیت که میگفت من مرغ لاهوتی بودم دیدی که ناسوتی شدم، دامش ندیدم ناگهان در وی گرفتار آمدم. من نور پاکم ای پسر نمشت خاکم مختصر، آخر صدف من نیستم من در شهوار آمدم. ما را به چشم سر مبین ما را به چشم سر ببین، آنجا بیا ما را ببین کانجا سبکبار آمدم. از 4 مادر برترم و از 7 آبا نیز هم، من گوهر کانی بودم که اینجا به دیدار آمدم. بگذاریم در ادامه بیت‌های قبلی است داره
همون ندایی که در گوش جان حافظ پیچیده رو مجددا داره اشاره میده. میگه انسان تو رو از آسمون و قلعه ملکوتی عالم غیب صدا میزنن و به اونجا دعوتت میکنن. من نمیدونم چرا نمیشنوی، درگیر این دامگه دنیا شدی، درگیر این دنیای فانی پر از دام و دانه شدی، چرا دلبسته این دنیا هستی؟ تو راز کنگره عرش میزنند صفیر، ندانمد که در این دامگه چه افتاده است. جای دیگری هم خود حافظ در بیتی به این مفهوم اشاره کرده که چرا انقدر غصه این دنیای گذران فانی رو میخوری؟ نقد عمرت ببرد غصه دنیا به گزاف، گر شب و روز در این قصه مشکل باشی. در بیت ششم ادامه میده نصیحتی کنمت یادگیر و در عمل آر، که این حدیث ز پیر طریقتم یاد است. که خب نصیحت رو در مصرع بعدی میگه موقوف المعانی هست. پیر طریقت به معنای مرشد و راهنما هست، کسی که خودش هم از بند این تعلقات رسته و خب در مسیر سیر و سلوک به سوی حق به مراحل والایی رسیده. میگه من تو رو نصیحتی میکنم که این نصیحتم نصیحت من نیست، از انسان وارسته ای من این نصیحت و این حدیث رو دارم برای تو نقل میکنم. این پند و اندرز رو یادگیر و در عمل آر. این یادگیر هم به معنای یاد گرفتن میشه باشه و هم در معنای به یاد سپردن استفاده میتونه بشه. این نصیحت من رو هم یاد بگیر، هم در خاطرت باشه، هم عالم بی عمل نباش، بهش عمل هم بکن. حالا پند و اندرز چیه در بیت‌های پیش رو؟ غم جهان مخور و پند من مبر از یاد، که این لطیفه عشقم ز رهروی یاد است. لطیفه سخن نیکو و پسندیده که باعث شادی و انبساط خاطر هم میشه. نکته نغز و یک امر بسیار دقیق که بیشتر قابل درک تا قابل بیان، بهش میگن لطیفه. غم جهان مخور و پند من مبر از یاد، که این لطیفه عشقم ز رهرو یاد است. رهرو اینجا همون سالکه، همون کسی است که در جاده سیر و سلوک قدم برداشته و مشغول طی منازل هست. همون پیر طریقت رو داره بهش اشاره میکنه. معنی بیت اینه، میگه غم جهان مخور، غم و غصه دنیا رو به دلت راه نده که اصلا ارزشی نداره برای دنیایی که اعتبار نداره تو بخوای غم و غصه بخوری. پند من رو از یاد مبر، که این پند رو از یک سالک راه حق دارم برای تو در حقیقت نقل به مضمون میکنم، دارم بهت ارائه میکنم. حالا این حدیث و لطیفه عشقی که نام برده شد چی هست؟ مجددا در بیت بعدی رضا به داده بده و از جبین گره بگشای، که بر من و تو در اختیار نگشاده است. خیلی سر این بیت با هم حرف داریم. جبین به معنای پیشانی هست و من معنی بیت رو میگم بعد ورود میکنیم به عمق ماجرا. معنی بیت اینه که رضا به داده بده، یعنی به هر چیزی که تقدیر تو رقم خورده و خداوند بهت عطا کرده راضی باش، به هر چی که داری راضی باش. گره هم از پیشانی باز کن دیگه، اخم نکن و گلایه گذاری نکن. تغییر دادن بسیاری از چیزها از حدود اختیارات ما خارجه، که بر من و تو در اختیار نگشاده است. به تو اختیار در یک حد و حدودی داده دیگه، نمیتونی همه عالم رو زیر و رو بکنی دیگه، باید رضا به داده بدی، به چیزی که داری راضی باشی. که خب برخی از دوستان که شرح میدن غزل حافظ رو به این ابیات استناد میکنن و معتقدن که حافظ از نبود اختیار داره سخن میگه. نتیجه میگیرن که حافظ جبرگرا بوده و معتقد بوده که تلاش‌های ما اساساً بیهوده است و سرنوشت ما از قبل تعیین شده، اراده ما هم در تغییرات امورات اساساً هیچ تأثیر و تأثیری نداره و جبری میبینن حافظ رو. اما حقیقت چیه؟ قطعاً این نیست. قبلا در غزلیات متعددی این موضوع رو توضیح دادم که حافظ یک اندیشمند آزاد و رها از بند همه تعلقات. بنابراین اگر شما بخواید برچسب جبرگرا رو بهش بزنید که این خودش یک نوع تعلق به یک مکتب فکری خاصه که به هیچ مسلک و مکتبی نمیتونید حافظ رو در حقیقت محدود بکنید. اون نبوغ عجیب و غریبی داشت، اندیشه ها و مکاتب بسیاری رو درش قور کرده بود و بعد این مکتب رندی رو بنا کرده بود و عملاً مکتب رندی یک طیف گسترده از مکاتبه، یعنی رنگین کمانی از اندیشه هاست.
یعنی بخشی از اندیشه های حافظ میتونه جبرگرایی باشه، بخشیش میتونه اراده گرایی باشه، بخشیش میتونه متأثر از مسیحیت باشه، زرتشتی باشه، اسلامی باشه، عرفانی باشه. نمیشه یک بخش از اندیشه او رو بهش برخورد میکنید بلافاصله تصمیم گیری بکنید که نه تمام اندیشه او اینگونه بوده بهش برچسب بزنید. این نهایت جهل و کمال بی‌انصافی است که اینگونه به حافظ بخواید نگاه بکنید و عملا این کار رو کسی میکنه که خودش در بند تعلقی قرار داره. به همین دلیله که در ابتدای پست عرض کردم بهتر شما درک میکنید وقتی حافظ رو زیاد میخونید چرا مکتب رندی او جدای از بقیه مکتب هاست. شاید مکتب رندی به تنهایی یک مکتب در کنار بقیه مکتب ها باشه. شاعری که بر علیه همه چیز داره عصیان میکنه حافظ رو عرض میکنه و همه چیز رو به چالش میکشه، قوانین عرف رو در هم میشکونه و عزم ساختن عالم دیگری و آدم نوعی میکنه. چجوری میتونه به اندیشه جبرگرایی متعلق باشه؟ مگه حافظ نیستونی که میخواد طرح نوعی در بیاندازه؟ و اگر غم هم لشکر برانگیزه با ساقی دست در دست هم بنیاد غم رو هم برمیاندازه. این همون حافظه. اونجا پس چرا انقدر عملگراست؟ چرا انقدر اراده‌گراست؟ بنابراین نمیتونید یک برچسب بزنید. میشه این گونه نگاه کرد که خب بالاخره حافظ هم در مقام شاعری شعر گفته و خب بارها عرض کردم شاعرها رو شما باید در مقام شاعری بهشون نگاه بکنید. ممکن تلوان طبع داشته باشن، لحظه ناامید باشن، لحظه انبساط خاطر داشته باشن، هر لحظه به نحوی شعر بگن، هر لحظه به نحوی سخن بگن، اما شالوده فکریشون قابل تشخیصه. شما نمیتونید هر چیزی رو به خیام نسبت بدید. شما نمیتونید هر تفکری رو صرف به حافظ نسبت بدید. حافظ رو شما نمیتونید جبرگرا بدونید. شاید تقدیرگرایی در دیدگاه سعدی بیشتر متبلوره تا حافظ، اما حافظ این گونه نیست. اگر در اینجا یا بیت‌های از این دست که محدود هم هستند در دیوان حافظ از نبود اختیار صحبت میکنه حافظ، حقیقتاً به این دلیله که ما در تعیین بسیاری از اموراتمون اختیار نداریم. یک واقعیتی است که نمیتونیم کتمانش هم بکنیم. یعنی ضرورتاً تلاش ما در تعیین برخی از اموراتمون بیهوده است. من مثال میزنم، به دنیا اومدن ما تحت اراده ما نبوده که کسی از ما اصلا سوال کرده که اصلا میخوای شما به دنیا بیای یا نمیای، اصلا دلت میخواد در یک همچین دنیایی قدم بذاری یا نذاری، یا انتخاب پدر و مادر ما که به عهده ما نبوده که برای ما تعیین نشده، و انتخاب این که ما در چه خانواده‌ای به دنیا بیایم که اصلا تحت اختیار ما نبوده که ما ناگزیریم که بپذیریمش، حالا چه خوب باشه چه بد باشه از ما سوال نشده در کدوم نقطه جغرافیایی در کدوم عرض در حقیقت جغرافیایی میخوای به دنیا بیایی. که شما کافی همین موضوع آخر رو با جوانهایی که الان تو خیابون هستن بیان بکنید، با جوانهایی که زیر 20 سال هستن. مسلماً شاید یکی از آخرین انتخاب‌هاشون این بود که وقتی چشمشون رو باز میکنن به این عالم ببینن که دکتر داره فارسی صحبت میکنه و در ایران به دنیا اومدن، به واسطه اینکه جهان رو دارن میبینن، دهکده جهانی رو میبینن، آزادی‌های اجتماعی رو میبینن، مقام انسانیت رو میبینن و خب میبینن که چرا باید اینجا به دنیا میومدن. بنابراین بابت خیلی از مسائل ما قدرت انتخاب نداریم، تحت اختیار ما نبوده. اصلا تحت اختیار ما نبوده که به چه زبونی صحبت بکنیم، بین کدوم قبیله‌ای، با چه نژادی و با چه فرهنگی به دنیا بیایم رشد و نمو بکنیم. حتی اسم خودمون رو تحت اختیار ما نبوده که ما انتخاب بکنیم. حالا همه اینها که ما تحمیل شده، هیچی دیگه اواخر به لطف کمخردان مذهب و دین ما رو هم زحمت میکشن، زمانی که به دنیا میایم ثبت میکنن دیگه این روپیشونی ما هست، همین شکلی باید ادامه بدیم و چقدر باعث کمخردی است، چقدر همین موضوع باعث جهل میشه. یعنی یه وقتی هست انسان رشد و نمو میکنه به واسطه فرهنگی که درش زندگی میکنه، حالا یه تعلقاتی هم براش به وجود میاد، طرز فکر خاصی هم پیدا میکنه. چقدر فاجعه است اگه تندروها رو در مذاهب ببینیم، تندروهای مملکت خودمون رو شما ببینید که خیلی ارق خاصی هم دارن، رگ گردنشون در میاد بیرون میزنه برای برخی مسائل و شعائر شریعت و مذهب. من هر موقع میبینمشون میگم، یعنی کسی رو که میبینم رگ گردنش بیرون زده برای شریعت، میگم شما اگه هند به دنیا میمدی قطعا الان داشتی گاو میپرستیدی، اصلا بلا شکه برای من. یعنی شما از پاپ کاتولیک تر هستی.
بسته به این که در چه جایی به دنیا میای، این مغز کلا اصلا انگار تهیه، این انگار با سرنگ هر چی در جمجمه شما بوده بیرون کشیدن ریختن دور. این دوتا گوش شما فقط با یه سیم به هم وصل شده که اونم کات کنی گوشات میفته. اصلا خالی تهیه این مغز. شما به انسانیت فکر نمی‌کنی، اصلا شما به مقام انسان فکر نمی‌کنی. با یک ذهنیت شریعت مدارانه و مذهبی داری میری جلو و این خودش یک تعلقه. همون تعلقی است که از بچگی در شناسنامه شما زدن. علاوه بر همه چیزهایی که ما اختیار نداشتیم و بدون اختیار زندگی میکردیم، این هم بهش اضافه شده و مذهب ما رو هم همون ابتدا تعیین میکنن و به ما تحمیل میکنن اساسا. حالا بیان میشه که خب درسته، بله این مسائل مطرح هست، اما وقتی که شما به بلوغ ذهنی و فکری میرسی و توانایی انجام برخی از امور رو به دست میاری، خب میتونی برخی از این معادله ها رو به هم بزنی، میتونی اسمت رو عوض بکنی، محل زندگی تو عوض بکنی، اصلا مهاجرت بکنی، دینت رو هم عوض بکنی. اما آیا ما میتونیم پدر و مادرمون و عملا نژادمون رو تغییر بدیم؟ آیا ما دی ان ای مون رو هم میتونیم تغییر بدیم؟ میتونیم گذشته خودمون رو از خودمون دور بکنیم، میتونیم دوران طلایی کودکی و جوانی خودمون که اساس و شالوده تفکر ما رو آخر سر شکل میده رو میتونیم از خودمون دور بکنیم. حتی اگر در بعضی از امورات موفق هم بشیم، قطعاً نتایجی که حاصل میکنیم متأثر از گذشته ما هست و برخیش به ما تحمیل شده. بنابراین شما میتونید درک بکنید که اختیار در کنار بی اختیاری است، یعنی خیلی خط باریکی است. برخی از مسائل به ما تحمیل شده از ابتدا و ما اراده‌ای براش نداشتیم و اختیار ما در یک دایره خاصی محدود شده که در آینده در اپیزودی که قرار راجع به جبر و اختیار و اخلاق و اینها صحبت بکنم در روایات خیام به وضوح بهش خواهم پرداخت. خیلی واقع گرایانه، دور از عوالم متافیزیکی. نتیجه این که چه بخوایم چه نخوایم بخش عظیمی از امورات ما از قبل به ما تحمیل شده. بنابراین شاید یکی از راهکارهایی که میتونه ما رو به آرامش برسونه اینه که به برخیش حداقل راضی باشیم و خون دل نخوریم، بی جهت گله و شکایت نکنیم که چرا در فلان کشور به دنیا اومدیم و فلان فرهنگ و ادب رشد کردیم. تا جایی که میتونیم باید تغییرش بدیم که کار بسیار مشکلی است حقیقتا. حافظ به لطف دانش و آگاهی که اتفاقا در طول عمرش بهش دسترسی پیدا میکنه، خودش هم اذعان داره به واسطه این دو پهلویی در صحبتاش که به یک بینش کامل نرسیده. اساساً هیچ اهل فکری ادعا نمیکنه که من میدونم. یعنی در فلسفه اصلا تفلسف از همون نمیدونم معروف شروع میشه. نمیدونمی که اون شکی که خیام صده ها قبل از حافظ بهش رسیده بود. هیچ فیلسوفی با میدونم شروع نمیکنه. اول اقرار میکنه نادانی رو و بعد میره سراغ دانایی، میره که بدونه. دقیقاً مشکلی که در حقیقت دهه‌های جدید بشر مدرن و پسا مدرن امروزی، بشری که با عقل و منطق و فلسفه جلو میره، با تفکر الهیاتی داره همینه. برای اینکه تفکرات الهیاتی پا رو بر زمین استوار میکنه که من آقا جون میدونم، همینیه که من میگم. نه آقا، همه چیزی که میگی مزخرفه. همه چیزی که میگی مزخرفه. یعنی با هیچ قاعده منطقی همخوانی نداره. بنابراین از همینجا میشه فهمید که شما در بند یک تعلق خاص هستی. بنابراین نظراتت هم منطقی نیست، چون با تفلسف نیست، چون فکر میکنی که میدونی در صورتی که نمیدونی. بنابراین حافظ جایی که تشخیص میده میتونه تغییر ایجاد بکنه، مثل جبرگراها دست رو دست نمیذاره، عمل میکنه. در خلوص منتر هست شکی تجربه کن، کس عیار زر خالص نشناسد چو محک. چرخ بر هم زنم ار غیر مرادم گردد، من نه آنم که زبونی کشم از چرخ فلک. بتونه جایی تغییر ایجاد بکنه میکنه، اما اونجایی که تشخیص بده امکان پذیر نیست، یک نرمش رندانه میکنه، خودش رو وفق میده با حوادث پیرامونیش. در اون هم غزلی داره: آمرزش نقد است کسی را که در اینجا، یاریست چو حوری و سرایی چو بهشتی. در مصطبه عشق تنعم نتوان کرد، چون بالش زر نیست بسازیم به خشتی.
بنابراین شاید حافظ واقعا حقیقتا بهترین خط مشی رو انتخاب کرده باشه. چیزی که میتونیم تغییرش بدیم در جا اقدام میکنیم، دست رو دستم نمیذاریم، تغییرش میدیم. اما چیزی که نمیتونیم تغییرش بدیم، از دایره اراده ما خارجه، خب بهتره باش وفق بپذیریم برای اینکه دنیا برای ما پر از خون دل نشه. در غزلی در 2 بیت به ملموس ترین شکل ممکن این مسئله رو مطرح کرده. جام می و خون دل هر یک به کسی دادند، در دایره قسمت اوضاع چنین باشد. کاریش نمیتونیم بکنیم. در کار گلاب و گل حکم ازلی این بود که این شاهد بازاری وان پرده نشین باشد. در بیت 9 میرسیم به یکی از ابیات جذاب این غزل که دقیقاً هم عرض یکی از ابیات غزل خواجوی کرمانی هست، اما واقعاً در کلاس دیگری است، در لیگ دیگری سرود غزل رو حافظ. مجو درستی عهد از جهان سست نهاد، که این عجوز عروس هزار داماد است. دقیقاً هم عرض اون بیتی هست که خواجوی کرمانی گفته: دل در این پیرزن اشوه‌گر دهر نبند، که این عروسی است که در عقد بسی داماد است. عجوز که اینجا حافظ آورده میگه که این عجوز عروس هزار داماد است. عجوز به معنای پیرزن هست. حالا چجوری این پیرزن دلبری میکنه که عروس هزار داماده، 1000 تا داماد هم داره؟ معنی بیت همینه، میگه از این دنیای ناپایدار که سخت سست بنیاده، اصلا وفاداری و پایداری نباید انتظار داشته باشی. مجو درستی عهد از جهان سست نهاد. چرا که این دنیا مثل یک پیرزن فرتوت ولی حیله‌گره که ظاهر خودش رو آراسته و خودش رو به عنوان یک عروس زیبا جا میزنه، ولی بعد از مدتی بی‌وفایی میکنه، سراغ دیگر میره. میگن دنیا به کسی وفا نکرده همینه دیگه، میره سراغ دیگری که او رو بفریبه و از همین جهته که به 1000 داماد معروفه. اما خب چگونه میشه که این عروس 1000 داماد دلبری میکنه برای ما اگر عجوزه و اگر پیرزنه؟ یک بخشی از این خرفتی خود ماست، یک بخشی از این جهل خود ماست که به سرعت در بند ظواهر میشیم، در بند زر و زیور این ظاهر دنیا میشیم. و الا این عجوز عروس 1000 داماد است. چه بسیار اومدن و رفتن و از این دنیا وفا ندیدن. جای دیگری خود حافظ با همین مضمون غزل دیگری داره: اگر به باده مشکین دلم کشد شاید، که بوی خیر ز زهد ریا نمی آید. جمیله ایست عروس جهان ولی هشدار، که این مخدره در عقد کس نمی آید. در بیت 10 اشاره به بلبلی میکنه که حافظ همیشه طرفدارش. همیشه در غزلیات حافظ یک مثلث عشقی هست، یک گلی هست، یک باد صبایی هست و یک بلبلی هست که اتفاقا این باد صبا، این باد بالاخره به کامیابی از گل میرسه، میوزه به صورت گل هم برخوردی میکنه، بوسه ای از اون میگیره. این بلبله که همیشه داره میناله در غم گل. و خب اینجا دیگه داره اشاره میکنه که این دنیا بد دنیاییه، ناله کمه، بلبل فریاد بکش. نشان عهد و وفا نیست در تبسم گل، بنال بلبل بیدل که جای فریاد است. میگه بلبل عاشق بنال، فریاد کن که اصلا حق داری، حقیقتا دیگه اصلا جای ناله نیست، جای فریاده. چون در خنده ها و اشوه‌گری های گل نشانی از وفاداری نیست، نشانی از وفاداری پیدا نمیشه. گل هم مثل همون عروس عجوز دنیا ظاهری زیبا داره اما بی‌وفاست، فریبنده هست و بی‌وفاست. جای دیگری در غزل دیگری هم با این مضمون ابیاتی رو داره: صحن بستان ذوق بخش و صحبت یاران خوش است. وقت گل خوش باد که از وی وقت میخواران خوش است. ناگشوده گل نقاب آهنگ رحلت ساز کرد. ناله کن بلبل که گلبانگ دل افکاران خوش است. و میرسیم به بیت 11 که از اون ابیات رندانه دیوان حافظه. احتمالاً برخی اومدن گلایه گذاری کردن که آقا این شعر رو از روی دیوان خواجوی کرمانی شما گفتی، احتمالاً به استقبال غزلی رفتن رو درک نمی کردن، یا ورای همه اینها بسیار حسادت هم می کردن به حافظ، به طبع حافظ، چون حقیقتاً دست نیافتنی هم بود دیگه. کسی که حسادت میکنه وقتی خودش به اون نقطه نرسیده یا اون چیز رو نداره، دلش میخواد که طرف مقابل هم از اون نعمت در حقیقت بی بهره بشه دیگه.
اینجا حافظ که همیشه با ایهام صحبت میکنه خیلی رک و پوستکنده بدون گوشه و کنایه باشون صحبت میکنه. حسد چه میبری ای سست نظم بر حافظ، قبول خاطر و لطف سخن خداداد است، زور نزنید بهش نمیرسید. سست نظم به شاعری میگن که شعر سبک مایه میگه و قبول خاطر هم یعنی مورد قبول واقع شدن و لطف سخن هم اینجا شیرینی و حسن کلام، زیبایی کلام است. رو میکنه بهشون میگه آخه شما که شعر بیمایه میگید، شما که عذرخواهی میکنم شعر روور میگید شعر نمیگید، چرا به اشعار من حسودی میکنید؟ حسد چه میبری ای سست نظم بر حافظ. حافظ مورد لطف خداوند قرار گرفته و به همین دلیله که سخن و اشعارش انقدر شیوا هست. حالا شما ذیل این لطف قرار ندارید، این نعمت رو به شما نداده، چرا به من خورده میگیرید؟ بی جهت حسادت نکن، از خدا برو بخواب به تو هم حسن کلام بده، گرمی گفتار رو به تو هم عنایت کنه، به ما که داده. حالا شما بهش نرسیدید، نیاز به حسادت هم نیست. جای دیگری هم در بیت دیگری از غزلیاتش به این موضوع اشاره میکنه. ز شعر دلکش حافظ کسی بود آگاه، که لطف طبع و سخن گفتن دری داند. امیدوارم که از این پست هم لذت برده باشید. فراموش نکنید که کانال رو سابسکرایب بکنید و اگر قصد حمایت از کانال پرژن پوئتری رو داشتید، اگر داخل ایران هستید از طریق لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید میتونید از طریق لینک پیپل حمایتتون رو به ما برسونید. در غزل‌های بعدی هم می‌بینمتون. به سلامت.